سلام علیکم دوستای نازنین، با امیدی که جور و صحتمند باشید. در ادامه کورس PHP ما در این قسمت ما در مورد PHP Increment and Decrement Operators را میخوانیم. دوستای نازنین، کنسپت Increment and Decrement Operators در تمام زبان‌ها یکسان است. اگر شما در زبان C++ یا هم C یا هم C# یا هم JavaScript یا هم any programming language increment یا هم decrement را خوانده باشید، همان کنسپت یا هم مفکوره در PHP هم صدق میکنه. یعنی در PHP و در تمام programming language ها increment و decremental operators یک قسم کارکردگی دارند و یا هم یک قسم کار میکنند. دوستای نازنین، increment به خاطر ازدیاد کردن ولیو یک متحول یا هم متغیر استفاده می شود و همچنان decrement به خاطر دیکریز کردن یا هم کم کردن ولیو یک متحول یا هم متغیر استفاده می شود. دوستای نازنین، ما در PHP 4 نوع increment یا هم decremental operators داریم. اولش پلاس پلاس ای به این معنی است: اول تو ولیو ای را انکریمنت کو، بعدن چی کو؟ ریترن کو. ای چی میکنه دوستای نازنین؟ اول همان ولیوی که باشد، هر چیزی که باشد، ای را پلاس 1 میکنه، بعدن ای را ریترن میکنه. ای را پری انکریمنت هم مینامند، به خاطر که اول ولیو را انکریمنت میکند و دوباره اوتپوت از او را در همان وریبل ذخیره میکند و برای ما چی میکند؟ ریترن میکند. و نوع دومش از پست انکریمنت یا هم $A++. این دوستای نازنین اول همان ولیو یک وریبل را برای ما دیسپلی میکند، بعدن ای را چی میکند؟ پلاس پلاس یا زیاد میکند. و برعکسش ماینس ماینس ای اول ولیو یک وریبل را کم میکند و دوباره اوتپوت از او را در همان وریبل ذخیره و برای ما چی میکند؟ ریترن میکند. ای را به نام پری دیکریمنت هم مینامند. پری به معنی اول تو دیکریمنت کو و بعدن برای ما نمایش بده. در اینجا چی میکند؟ پست دیکریمنت $A ماینس ماینس. این دوستای نازنین اول ولیو یک وریبل یا هم قیمت یک وریبل را در براوزر برای ما نمایش میده یا هم قیمت یک وریبل را برای ما نشان میدن. وقتی که در مرحله دو ما از آن وریبل استفاده کنیم، باز برای ما ای را دیکریمنت میکند. میریم با پرکتیکل. در اینجا دوستای نازنین ما یک فایل جدید را می سازیم و ای را ذخیره میکنم به نام Increment and Decrement.php. سنتکس PHP را باز میکنیم به این شکل. در اینجا ما یک وریبل را دیفاین میکنم، فار اگزامپل $A و یک ولیو را برایش ما اساین میکنم 5 و ای را ما ایکو نمایش میدم $A++. ای چی معنی است؟ ای را به نام پست انکریمنت یاد میکنند، یعنی اول ولیو را برای ما نمایش میدهد، بعدن ای را انکریمنت میکند. یعنی در اینجا قیمت ای 5 است. اگر ما اکنون در براوزر ای را ببینیم، برای ما 5 را نمایش میدهد. میریم در براوزر میبینیم
اول مطمئن باشید که شما سرور خود را آن کرده اید. بعد میاین چک میکنید. اگر شما سرور خود را آن نکنید و ای را چک کنید، برای شما ایرر را نشان میده. فایل را ساخته بودیم به نام Increment and Decrement PHP. به این شکل برای ما 5 را ریترن کرد. و اگر ما در مرحله بعدی ما از این وریبل استفاده کنیم، در این وقت باز برای ما ولیو 6 می باشه. یعنی ای چی میکند؟ اول برای ما دیسپلی میکند هر چیزی که بعد ای را باز اینکریز میکند. اگر در اینجا ما ایکو دلار ای کنم، آوتپوت از این چند است؟ 6. به این شکل ما در PHP از string operators را خواندیم. در اینجا ما ای را کانکاتینیت میکنم تا برای ما واضح تر معلوم شود. یک BR را استفاده میکنیم به خاطر بریک لاین. در اینجا چی کرد؟ اول برای ما خود ویلیو را دیسپلی کرد، نمایش کرد. بعدا ای را چی کرد؟ پلاس پلاس، یعنی جمع 1 کرد. و دیگه شما داشتیم پری اینکریمنت. ای برای ما کدام کار را اجرا میکرد؟ پری اینکریمنت اول ویلیو همان وریبل را اینکریز میکرد، یعنی زیاد میکند و برای ما نمایش میده. اگر ما پلاس پلاس دلار ای کنم، ای برای ما چی میکند؟ اول ویلیو را اینکریمنت میکند، یعنی 1 همراه با 5 جمع میکند و دوباره در ای چی میکند؟ ذخیره میکند. و آوتپوت ما چند است؟ 6. سفر از ذخیره و براوزر را ما چک میکنیم به این شکل. دیگه دوستان نازنین ما داشتیم دیکریمنتال آپریترز که به خاطر دیکریز کردن ولیو یک وریبل استفاده میشه. این چیز است، به جای جمع ما ماینس استفاده میکنیم. این برای ما چی میکند؟ اول ولیو ای را ماینس 1 میکند و در ای ذخیره میکند. برای ما چی میکند؟ بعدا ای را ریترن میکند، یعنی 1 ماینس ای. قیمت ای چند است؟ 5. و دوباره ای را چی میکند؟ در ای ذخیره میکند که مساوی میشود به چند؟ -4. ولی در براوزر برای ما تنها 4 ریترن میکند. اگر ای را سفر از ذخیره کنیم و براوزر را ریفرش کنیم، برای ما 4 را ریترن میکند. و نوع دومی از دیکریمنتال آپریترز را ما داشتیم پوست دیکریمنتال آپریترز. یعنی بجای از اینکه ما پیش ای را ماینس کنم، ای را بعد از ای ما در اینجا ماینس میکنم. تو باشه ای را ما ریموو کنم. صحیح شد. ای برای ما چی میکند؟ اول همان ولیو 5 هر چیزی که است برای ما ریترن میکند. وقتی که در مرحله بعدی ما از این وریبل استفاده میکنیم، بعدا باز ای را دیکریمنت میکند. یعنی در این مرحله قیمت ای ما چند است؟ خود 5. به این شکل. و اگر ما در اینجا پس ای را ایکو کنم، برای ما چی میکند؟ ولیو را دیکریمنت میکند، یعنی 5 ماینس 1. قیمت از این چند است؟ 4. برای ما چی میکند؟ ریترن میکند. سفر از ذخیره و براوزر را ریفرش میکند. به این شکل برای ما 4 را ریترن کرد. خوب دوستان از اکنون میاییم به یک چند دانه اگزامپل دیگه. فار اگزامپل دوستان نازنین، ما یک وریبل دلار ای دیفاین میکنم و قیمت از این میتونم ما 10. و همچنان یک وریبل دیگر به نام دلار بی ای را ما دیفاین میکنم و ولیو از این را میتونم چند؟ 20. و یک وریبل دیگر دلار سی میسازم. در اینجا چی میکنم؟ اول پلاس پلاس دلار ای. صحیح شد. ای را جمع ماینس دلار بی میکنم و در این مرحله ما ایکو دلار سی.
به نظر شما آوتپوت از این چی خواد باشه؟ خوب، میایم به جوابش. دوستای نازنین، در مرحله اول ای چی است؟ پری انکریمنت است و ای دیگه چی است؟ پوست دیکریمنت است. یعنی ای چی قسم کار میکنه؟ دوستای نازنین، ای اول قیمت ولیو ای 10 است. 10 را جمع چی میکند؟ 1 میکند و دوباره در چی؟ در ای ذخیره میکند که مساوی میشود به چند؟ 11. صحیح شد؟ و به جای بی ای چی است؟ ای پری دیکریمنت است. در اینجا چی میکنه؟ اول ولیو بی را انکریز میکند، یعنی ولیو بی چند است؟ 20 است. 20 ماینس 1، یعنی از 20 یکی را کم کرد. دوباره چی میکند؟ در بی ذخیره میکند که مساوی میشود به چند؟ 19. و ما چی کردیم؟ این دو دانه را با هم دیگر جمع کردیم در سی. یعنی سی باز چی میکند؟ همین ولیو 11 را جمع چند میکند؟ 19 که مساوی میشود به چند؟ سی. به این شکل برای ما آوتپوت نمایش میداد چند؟ سی. این را ما کامنت میکنم، صفحه را ذخیره و براوزر را ریفرش میکنم. برای ما سی را چی کرد؟ ریترن کرد. و میایم با اگزامپل دیگه. این را پاک میکنم دوستای نازنین. خوب، اول در اینجا ما پلاس پلاس کردم، در اینجا ای را اول به این شکل میکنم جمعش، بعد از این هم ای را کم علا میشه ایستو میارم. خوب، این حال ای چی قسم کار میکنه؟ دوستای نازنین، در اینجا اول ولیو ای هر چیزی که است برای ما ریترن میکنه. در اینجا چند ریترن کرد؟ برای ما 10 را ریترن کرد، بعد هم جمع. صحیح شد؟ بی چی میکند؟ ای هم همان ولیو اگزیست که در بی ذخیره شده ای را ریترن میکند. یعنی ای هر دوش چی است؟ پوست اینکریمنت اند دیکریمنت است، 20. اگر ای دو دانه را ما با هم دیگر جمع کنیم، آوتپوت از چند میشود؟ سی. صحیح شد؟ اینجا را ما کامنت میکنم، صفحه را ذخیره و در براوزر ما چک میکنیم، یعنی کدام تغییر نمیاد. به خاطر از اینکه ما تغییر را بفهمیم، در اینجا چند میکنیم؟ 40. صحیح شد؟ در اینجا چی کار کرد؟ ولیو ای خو همان 10 است. 10 را جمع چند کرد؟ بی. بی چند است؟ 40. بار اول ای را چی میکند؟ 40 را برای ما ریترن میکند. در اینجا چند آمد؟ با جای 20 40. وقتی که 10 جمع 40 کنیم مساوی میشد با چند؟ 50. یعنی برای ما آوتپوت چی میداد؟ 50. صفحه را ما ریفرش میکنیم، به این شکل کار میکند. دیگه خیلی از اگزامپل های دیگر هم هست که شما از آن استفاده کرده میتونید. اگر ویدیو خوشتان آمده باشد پلیز ویدیو را لایک کنید، همچنان به خاطر ریگولار آپدیت چینل ما را سابسکرایب کنید.